در شهر زیبای فرانکفورت هستیم، پایتخت اقتصادی اروپا و همچنین معروف به نیویورک اروپا. می‌خوایم بریم این شهر رو ببینیم. اینجا از باستان، از خیلی قدیم یکی از مهمترین شهرهای اروپا بوده، حتی در زمان امپراتوری رومی مقدس، و امروزه هم از نظر اقتصادی مهمترین شهر اتحادیه اروپا است. و می‌بینیم که چه مناظر زیبایی توی این شهر وجود داره. علاوه بر اهمیت اقتصادیش، از نظر زیبایی هم فوق‌العاده است. این سفر بدون نیکا اومدم، جاش توی این ویدیو خیلی خالی خواهد بود، ولی چند روز بیشتر نیومدم. به هدف صحبت کردن با دوستمون مهدی درباره سفرش به کره شمالی که قبل از این توی ویدیو احتمالاً دیده باشینش. ولی حالا که اینجاییم، میریم با هم دیگه چرخی توی شهر فرانکفورت بزنیم و راجع به این شهر خیلی مهم اروپایی یاد بگیریم. ضمناً ما پارسال که اومدیم آلمان، راجع به تاریخ آلمان و جنبه‌های مختلفش توی شهرهای برلین و مونیخ صحبت کردیم، ولی همون موقع خیلی‌ها بهمون میگفتن که چرا فرانکفورت نمیرین؟ فرانکفورت اصلا یه چیز دیگه است. فرانکفورت قلب اقتصادی اروپا است. و از همون موقع به دلم مونده بود که چرا این شهر رو من هنوز ندیدم. و حالا که این فرصت پیش اومد، واقعا خوشحالم که تو این شهر زیبا هستم. خوشحالم که قراره با هم دیگه این تجربه رو داشته باشیم. بزن بریم. اسمش هست کلیسای سه شاه مقدس. آلمانیشو بگو. Drei königliche Kirche. جان؟ Drei königliche Kirche. اوه مای. خیلی محله خوشنامی نیست و دوست داشتم که به هیچ وجه اینجا نگیرم. یکی از معروف‌ترین میدونای فرانکفورت. این قورباغه است. چقدر کوچولوئه. اسم شما چیه؟ من مجید هستم. آقا خیلی خوشبختم. آقا ابوالفضل. دانکه. Thank you. بای بای. آقا مهدی عزیز از کره شمالی سوغاتی آورده. این چیه؟ چپولی کباب نوشته؟ معمولا من هر کی میارم اینجا اون معذب میشه. من چطوری آرش؟ دمت گرم. کجا اینجا کجا؟ حسی گرفته. همین الان رسیدم به فرودگاه فرانکفورت. تو زندگیم بارها و بارها به این فرودگاه اومدم، ولی هیچ وقت از فرودگاه خارج نشدم. اصلا هیچ وقت نمیدونستم که کلا فرانکفورت اصلا خود شهرش هم چیز جذابی داره یا نداره. در این حد که پارسال وقتی سفر اروپاییمون اومده بودیم، وقتی که یکی گفت فرانکفورت خیلی شهر جالبیه و نمیدونم پایتخت اقتصادی اروپا و این حرفا، گفتم وا مگه فرانکفورت فقط یه فرودگاه نیست؟ مگه به جز فرودگاه چیز خاصی هم داره؟ خلاصه این تصور من از فرانکفورت بود که قراره از همین امروز با واقعیتش آشنا بشم. دفعه قبلی که اومده بودم فرودگاه فرانکفورت، یه چیزی که خیلی متوجه شدم در مقایسه با فرودگاه‌های بزرگی مثل استانبول و سنگاپور و اینا، اینه که این فرودگاه خیلی فرودگاه ساده‌ایه و با اون که یکی از بزرگترین فرودگاه‌هاست و یکی از بیشترین پروازها رو داره به سرتاسر دنیا، فقط به عنوان یه فرودگاه کاربردی طراحی شده، خیلی روی ظاهرش تمرکز نشده. با فرودگاه‌های مثل استانبول و سنگاپور مقایسهش کنین، خیلی بارزه این تفاوت. بریم که برای اولین بار وارد شهر فرانکفورت بشیم. همین الان با این قطار اومدم از فرودگاه به ایستگاه مرکزی فرانکفورت. این ایستگاه قطار فرانکفورت خودش یکی از جاذبه‌های دیدنی این شهره. زمانی که باز شده تو سال 1888 بزرگترین و مدرن‌ترین ایستگاه قطار اروپا بوده. نقش مهمی داشته توی دوران صنعتی سازی دنیا. یکی از شلوغ‌ترین و پر رفت و آمدترین ایستگاه‌های قطار کل اروپاست. هنوز که هنوزه و حتی به روایتی به عنوان مهمترین ایستگاه قطار آلمان به حساب میاد، چون که به خیلی از جاهای اروپا از اینجا میتونی قطار سوار شی و بری، همچنین به تمام نقاط شهر فرانکفورت. خیلی هم معماری جالب و چشمگیری داره که به سبک نئورنسانس ساخته شده.
جالبه که مدام توی این ایستگاه روی تابلوها این عکس هایدی کلوم رو میبینیم. عکسای مختلفش البته. مگه میشه بیای توی ایستگاه معروف آلمان و یه دونه بیرگارتن یا از این فضاهای آبجوخوری باغچه مانند نبینی؟ اینم از نمای بیرونی سمت شرقی ایستگاه و اونجا یه ساعت معروف داره و زیرش خدای اطلس رو میبینیم و یه سری مجسمه‌های دیگه این ور اون ورش. اینم باز دوباره هایدی کلوم. نمیدونم این کلزدونیا چیه؟ یکی برای من توضیح بده. از همین مسیر پیاده میرم سمت هتلی که گرفتم که توی نقطه مرکزی شهره. اینجا رو ببین، شیرینی فروشی زینب عسل. همین بغل ایستگاه یه دونه شیرینی فروشیه. مثل اینکه افغان هم هست چون که بالاش ایرانی ننوشته، نوشته افغانی. روبروش هم یه رستوران افغانستاره. بریم ببینیم چی داره این رستوران افغانستار. سلام دوست عزیز. چه کبابایی، هیجان انگیزه. چه رستوران قشنگیه، تزییناتش عالیه، حال و هوا و رنگ زیبایی هم داره. این هم نقشه زیبای افغانستان. به به، موسیقی افغانستانی هم داره پخش میشه. جان کشتم مرا زلفان چنگ چنگی تو، جان کشتم مرا زلفان چنگ چنگی تو، آخ صد تشوم چشمان قشنگ. نوشته افغانستان عزیز و جاذبه های مختلف جای مختلف افغانستان رو به تصویر کشیده. اونورم یه سری نشیمن این مدلی داره که میتونن روش بشینن غذا بخورن. خیلی حال کردم با حال و هوای این رستوران. حالا اگه شد بعداً میام یه غذا هم اینجا میخورم. این خیابونی که دارم توش قدم میزنم اسمش هست کایزرستراشه و چون که خودم مطمئن بودم نمیتونم تلفظش کنم اینجا از یه آلمانی پرسیدم، هرچند که مطمئنم آخرش هم غلط تلفظش کردم ولی دیگه تلاشمو کردم. Kaiserstraße. Kaiserstraße. اینم هتل کایزر که من برای اقامتم اینجا گرفتم. میرم که چکین کنم. یه گندی من زدم. کاشف عمل اومد که به جای 3 تا 8 جون برای 3 تا 8 جولای بوک کرده بودم. خلاصه کلاً هم اتاقاش پر بود برای امشب و فردا شب. حالا باید برم یه جای دیگر رو پیدا کنم. رزرویشنم هم غیر قابل کنسل بود ولی درخواست دادم که استثناء قائل بشن. ببینیم که دلشون به رحم میاد یا نه. بعداً بهتون میگم که انتهای این داستان غم انگیز با کلی هزینه که قراره تو پاچم بره آیا میره یا نمیره. حالا اومدم تو خیابون تاونوستراشه اگه درست تلفظ کرده باشم. Taunusstraße. Taunusstraße. اینجا رو میگن رد لایت دیستریکت شهره. خیلی مردم عجیب و غریبی هم توی این خیابون دیده میشه. دیگه حالا مجبور شدم بیام اینجا هتلمو بگیرم. خیلی محله خوشنامی نیست و دوست داشتم که به هیچ وجه اینجا نگیرم. اینجا فقط یه خیابون بالاتر از اون خیابون است که الان توش بودم ولی خیلی خیلی با هم دیگه فرق داره. اینم هاستلی که همین الان بوک کردم، هاستل 5 Elements. اینم از اتاق پرایوت یا خصوصی من توی این هاستل. واسه این شبی 60 یورو دادم. اون یکی هتل شبی 80 یورو داده بودم که فعلا نشد برم. قضیه این هاستل اینه که این معروف ترین هاستل فرانکفورت به عنوان یه هاستل اجتماعی که بتونی با آدمای دیگه گپ بزنی و اینا. من خودم اینجور فضاها رو خیلی دوست دارم و علاقه داشتم از اول که اینجا بگیرم ولی تو ریویوهاش انقدر شنیده بودم که محلش خوب نیست به خاطر اینکه دقیقاً وسط رد لایت دیستریکت. کلی آدمای عجیب غریب می‌بینی، شب که می‌خوای بیای زامبی لند میشه، کلی بی خانومان میان گدایی میکنن، نمیدونم آدمایی که رو موادن همینجوری تو خیابونا دارن راه میرن، کلی هم فاحشه و به خاطر همین اصلا نمیخواستم اینجا بگیرم به خاطر همون داستانا. ولی خب دیگه الان که اون یکی هتل فعلا نشد 2 شب اومدم اینجا تا ببینم اون یکی چی میشه برای 3 شب بعدی بهم میدن یا نه. دیگه گفتم حالا دیگه عدو شود سبب خیر، حداقل دوست داشتم اینجا رو تجربه کنم هاستل اجتماعیشو. دیگه دلو زدم به دریا اومدم که حالا که اون نشده حداقل این تجربه‌ای که از اول می‌خواستم داشته باشم و داشته باشم. حالا فعلا وسایلو گذاشتم برم دفتر گوگل تا شب کار کنم و بعد دیگه از فردا شروع کنم اصل فرانکفورت گردیو.
قشنگ 2 دقیقه راه میای از اون فضای خیلی عجیب و غریب و مردم عجیبی که میبینی خارج میشی و میرسی به قسمت‌های نرمال‌تر شهر و دیگه اینجا آدما همه تیپ‌های درست حسابی و رفتارهای منطقی و معمولی. کل اون قسمتی که این آدمای عجیب غریب رو می‌بینی یه فضای خیلی کوچیکیه داخل این شهر پر جنب و جوش و تر و تمیز. حالا نمیدونم خیلی جاشو ندیدم، نمیتونم بگم همه جاش تر و تمیزه، ولی واقعا فقط به خاطر همون یه تیکه تمام هتلایی که تو اون خطه هستن خیلی ریویوهای عجیب و غریبی دارن و مثلا هر کی هم می‌بینی نوشته که خدماتشون خوبه ولی به خاطر اینکه اطراف شبیه زامبیلنده پیشنهادش نمی‌کنن. حالا اونی که من الان گرفتم باز از خیلی‌های دیگه‌شون بهتر بود. این ریویوهاش 3.9 بود از 5 توی گوگل و گفتم حداقل یکی قابل قبوله. یه ذره لبه اون محله درب و داغون بود. اینجا الان یادبود و مجسمه شیلر رو می‌بینیم که یکی از فیلسوفا و شاعرای معروف آلمانی بوده اواخر قرن 18 اوایل قرن 19. اینجا دفتر گوگل طبقه 23. اینجا هم آشپزخونه کوچولوشه، مایکرو کیچن. جالبه که توی این دفتر توی یخچال کلی غذا گذاشتن که بتونی گرم کنی و بخوری. اینجا منظره شهر هم داریم ولی این کرکرها خرابش کردن. حالا از یکی من پرسیدم اینجا قضیه این که توی یخچالش این همه غذا دارن اینه که اینجا مثلا گوگل ما یا خیلی گوگل‌های بزرگتر اینجوری نیست که یه آشپزخونه داشته باشن براشون غذا بپزه هر روز، واسه همین غذاشون اینجوری میذارن توی یخچال که دیگه هر کی خواست خودش بیاد برداره گرم کنه بخوره و فقط یه روز در هفته از بیرون غذا سفارش میدن براشون میذارن اینجا و سرو میکنن براشون. الانم این کرکرها رفت کنار. میتونم یکم از اینجا منظره شهر رو بهتون نشون بدم. اینم اولین نمای من از شهر فرانکفورت از زاویه یکم بالاتر و اینجا هم فضای کارمه، همون گوشه برای خودم اتراق کردم نشستم دارم کار میکنم و چون به وقت کالیفرنیا دارم کار میکنم اینجا به وقت فرانکفورت من تا ساعت 12 شب جلسه دارم. به خاطر همین دیگه وقتی برمیگردم هتل باید از اون منطقه زامبیا رد شم تا برسم به اتاق. خدا به خیر بگذرونه. خلاصه برم برای ادامه کار. دیگه کم کم اینجا داره تاریک میشه ولی من همچنان هستم. همونطور که دیدین اونقدرم وضعیت خراب نبود. ساعت 10 شب من اومدم البته و خیابوناش هنوز به نسبت امن به نظر می اومد. حالا اون آدمایی که مواد و اینا زده بودن این ور اون ور ولی آزاری نداشتن. حداقل صحیح و سالم رسیدم. میتینگای 12 شبم کنسل شد واسه همین یکم زودتر اومدم از اینجا ادامه دادم به کار و توی این فضا نشستم. فضای خیلی باحالی هم هست. الان داشتم با این دوستای اسپانیایی زبونمون گپ می‌زدم، اسپانیایی تمرین می‌کردم. خوان ریپوبلیکا دومینیکانو ای گوستاوو د کلمبیا، از جمهوری دومینیکن و کلمبیا. کلی باشون گپ زدم. موچو گوستو. توی این فضای باحال. هم یه سری آدم دیگه هم اینجا نشستن دارن کار میکنن مثل من. پایینم یه فضای بازی داره که حالا بعدش میرم بهتون نشون بدم. بریم این طبقه پایینم چک کنیم ببینیم چه خبره. صدای موسیقی میاد. بارونی توی فرانکفورت، روز دومم اینجا. الان دوباره یه سر رفتم اون هتله که قرار بود از اول برم که بهشون بگم که حداقل 3 شب به من بدین. شب سوم به خاطر یه موزیک فستیوال اینجا چیزی نبود، یعنی جا نداشتن. از اون 5 شبی که رزرو کرده بودم 2 شب بهم دادن برای فردا شب و پس فردا شب. دیگه شب بعدش هم باید ببینم چی کار میکنم دیگه. حالا فعلا دارم میرم دفتر گوگل یه چند ساعتی کار کنم تا این بارون یکم کم شه. بعدش دیگه احتمالا میرم یه چرخی میزنم این اطراف و شهر رو بهتون نشون میدم. اون طرف یه خانومه داره عربده میکشه. نمیدونم صداش میاد یا نه. خیلی صحنه دلخراشیه شنیدن صدای عربده این خانومه.
برای ادامه کارم دوباره برگشتم هاستل، توی فضای عمومیش نشستم دارم کار میکنم. ببینید اینجا با کی آشنا شدم. دوست عزیز اهل افغانستان که چند سالم ایران زندگی کرده و توی آیتی کار میکنه. خودتو معرفی کن. سلام، من سید هستم. بله، اینجا به عنوان آیتی بغاتا یا مشاور آیتی هستم و الان اومدیم توی یک شو تکنولوژی توی فرانکفورت. داشتم صحبت میکردم پشت تلفن، بعد این دوستمون اومد گفت سلام، فارسی صحبت میکنید و بعدش ما هم دیگه آشنا کردیم. آره، کل الان 1 ساعت داریم با هم گپ میزنیم، کلی راجع به ایده‌های بیزینسی و نمیدونم جنبه‌های مختلف کارآفرینی توی ایران و افغانستان، کارهای آنلاین. خودش هم الان داره دوربینش آماده میکنه که یه فیلم هم با هم سوشال مدیایی به طور خلاصه خیلی گپ و گفت خوبی داشتیم با هم و خواستم که این لحظه رو هم ثبت کنم و ضمن خیلی برام جالب بود. کلا حالا ایشون که هامبورگ زندگی میکنه ولی فرانکفورت، من تا حالا هر چی فارسی زبان توی خیابون باشون برخورد کردم همه اهل افغانستان بودن و احساس میکنم که فرانکفورت یکی از هابای افغانستانیایی است که مهاجرت کردن. درسته؟ میشه اینجوری هم بهش نگاه کرد. من دیگه خود غضب نمیدونستم ولی اینو دیگه از رفت و آمد توی این شهر متوجه شدم. و تازه یکیشون هم دیروز منو نگه داشت، گفت سلام آقا حسین، اینجا چیکار میکنی؟ بعد از کانال یوتیوبمون منو میشناخت و همینجوری تو خیابون با هم دیگه گپ زدیم. ولی خب ایشون اونی که دیروز باهاش صحبت کردم دوست نداشت توی ویدیو باشه، بخاطر همین نشد ثبتش کنم، ولی گفتم که اینم بهتون بگم. حالا بریم ببینیم که خود آقا سید چی میخواد فیلم بگیره. اصلا دیگه حالا ویدیو ایشون هم میگیریم، بعد برمیگردم سر کار، تا شب باید کار کنم. بعد یکی دیگه از دوستامون قراره که برسه و به زودی باهاش آشنا میشید. من یکم کارامو سر و سامون دادم، دوباره اومدم بیرون که تا تاریک نشده یکم بتونم شهر رو بگردم. اینجا هنوز نزدیک محوطه هتله. اینجا دیدم یه عالمه توریست وایسادن دارن از یه چیزی عکس میگیرن. نگاه کردم دیدم اون بالا اسپایدرمنه. حالا نمیدونم این اسپایدرمنه شهرت خاصی داره یا نه، ولی همه دارن باهاش عکس میگیرن. این دوستمونم که گفتم قراره برسه به زودی یکم تأخیر داشت، مسیرش ترافیک شده و اینا، داره از برلین میاد. به زودی باهاش آشنا میشین. تا تاریک نشده برم چند تا از جاذبه‌های اصلی فرانکفورت رو با هم دیگه ببینیم. این وسط مثل اینکه یه ایونتی بوده دارن جمع میکنن، موسیقی وسط خیابونه بین یه سری از آسمون خراشای فرانکفورت. الان رسیدم به میدون کایزر. اینجا لبه جاییه که از اون قسمت اداری آسمون خراشا وارد شهر قدیم میشیم. این الان یه هتل مال 1870 ایناست که یه هتل 5 ستاره است از اون موقع تا الان و سبک قدیمی داره. این طرف یه بانک رو می‌بینیم و ساختمونش احتمالاً مال مرسدس بنز هم هست. اون بالا علامت بنز رو می‌بینیم که یکم سبک مدرن‌تر داره. میای این طرف دوباره ساختمون سبک قدیمی می‌بینی که پشتش دقیقاً همون آسمان خراشاست که ساختمون گوگل هم توی یکی از همینا بود و قسمت مالی و اداری شهر و اینور یه چیزی بینابین مدرن و کلاسیک رو می‌بینیم. به خاطر همین این میدون معروف به Old Meets New، یعنی یه ترکیبی از قدیمی و مدرن و اینجوری توی یه دونه کادر میشه دید توی این میدون. حالا از همینجا میریم وارد قسمت‌های قدیمی‌تر و تاریخی‌تر شهر بشیم ببینیم اونجا چه خبره. چه پیکنیکی کردن، کلی آبجو دارن میفروشن. فکر کنم اینم برای همون ایونتیه که اونور بود. امروز کلا اینجا یه فستیوال دوندگیه مثل اینکه، و حالا یه سری جاها رو بستن، دونده ها دارن میان میدوئن و کنار خیابونا موسیقی پخش میکنن که تشویق بشن و یه سری هم به جای اینکه بدوئن اومدن دارن آبجو میخورن و اونا رو تشویق میکنن. اینجا هم یه فضای باحالی می‌بینیم که ملت اومدن دور همی. خوشحالم که الان توی اروپا هم و دارم این فضاها رو دوباره می‌بینم. یکی از جنبه‌های مورد علاقه من توی اروپا همین فضاهای میزایی که بیرون رستوران‌ها و کافه‌ها میذارن میشینن و همه دور هم اینجا وقت می‌گذرونن، مخصوصا زمانی که هوا انقدر خوبه.
الان رسیدم به کلیسای سنت پال که یکی از مهمترین ساختمان‌های شهر. اولین دموکراسی آلمان اینجا شکل گرفت. اولین باری که پارلمان تشکیل شد سال 1848 اگه اشتباه نکنم همینجا پارلمان تشکیل شد و نقششون نوشتن قانون اساسی برای سیستم جدید حکومت توی آلمان بود. این ساختمان قبلا نقش کلیسا داشته، به خاطر این اسمش کلیسای سنت پاله، ولی امروز دیگه کاربرد کلیسا نداره و یه جورایی نقش یادبود پیدا کرده دیگه، یادبود پارلمان و دموکراسی توی آلمان. جلوش هم همین میدونیه که الان توش وایسادم که دور تا دورش ساختمان‌های جالبی رو میشه دید و یه سری کافه و اینا که البته الان نسبتاً خالیه ولی احتمالاً توی ساعت‌های اینجا حسابی شلوغ پلوغه. این هم یه میدون دیگه همون بغل که منو حسابی یاد بروژ بلژیک و نمیدونم آمستردام هلند و کوپنهاگن و اینجور جاها انداخت طرح ساختموناش و این طرفش هم منو یاد محله گامنا توی استکهلم سوئد انداخت. یه مراسمی داره برگزار میشه اینجا. اینجا میدون رومربرگ اگه درست تلفظ کرده باشم، یکی از معروف‌ترین میدون‌های فرانکفورت. این مجسمه‌ای که می‌بینید مجسمه عدالت معروفه. یه شمشیر تو دست راستشه که مفهوم قدرت عدالت رو داره. یه ترازو تو دست چپشه که همون نماد عدالته و همچنین میگن که چشماش هم مثل این که بسته است. من از اینجا تشخیص نمیدم ولی به نماد اینه که باید بدون پیش داوری قضاوت کرد. و اون کلیسایی که پشتشه کلیسای اول سنت نیکولاس، اولش تو قرن 12 ساخته شده و ساختار کنونیش مال قرن 15 به سبک گاتیک ساخته شده. یکی از قدیمی ترین کلیساهای فرانکفورت و مثال خیلی خوبیه از ساختار گاتیک که این برجای نوک‌تیز رو داره. و چیزی که این کلیسا رو خیلی خاص‌تر میکنه اینه که از بمبارونای جنگ جهانی دوم در امان مونده و تو جنگ جهانی تخریب نشده و احتیاجی به بازسازی نداشته. اینم که ساختمان‌های اروپایی طوری که توی خیلی از کشورهای اروپایی قبلا مشاهده کردیم و این خیلی خیلی میدون پر رفت آمدیه، مخصوصا اگه روز تعطیل بیای، زمان های سیزن توریستا بیای دیگه اینجا حسابی قلقله میشه. چه ساختمونای خاص و جالبی هن اینا. مثلا هر کدوم یه سبک کاملا متفاوت، چسبیدن به هم، یعنی دیوار به دیوار چسبیدن به هم ولی سبکاشون کاملا با هم فرق داره. یعنی این مدلی دیده بودم که رنگاشون خیلی با هم فرق کنه ولی اینکه تا این حد ساختمونای چسبیده به هم، یکیش سبک قدیمی باشه، یکی بالکنای مدرن با شیشه های بزرگ، یکی بالکنای گرد، یکی نمیدونم قرمز و بالکن برآمده مدرن تر، خیلی جالب بود. همینجوری رندوم خوردم به این کوچه تو مسیری که دارم میرم. اسم این کوچه هم بود سالگسه که قطعا اشتباه تلفظش کردم و دقیقاً کنارش این کاتدرال تاریخی فرانکفورت رو میبینیم که اومدم که راجع بهش صحبت کنیم. حالا رسیدم به مهمترین اثر تاریخی شهر فرانکفورت و یکی از مهمترین ساختمان‌های تاریخی اروپا. اینجا کاتدرال یا کلیسای جامع فرانکفورت. جالبه که فرانکفورت علاوه بر این که امروزه به عنوان پایتخت اقتصادی و یه جورایی نیویورک اروپا به حساب میاد، توی دوران قدیم هم نقش خیلی مهمی داشته توی اروپا. جایگاه خیلی ویژه‌ای داشته شهر فرانکفورت. این کلیسا محل تاجگذاری امپراتوری رومی اروپا بوده که از قرن 16 تا قرن 19 زمانی که دیگه امپراتوری رومی منحل شد، امپراتورها اینجا تاجگذاری می‌شدن. و جالبه که امپراتوری رومی مثل خیلی از امپراتوری‌ها نبوده که همیشه امپراتوری از پدر به پسر برسه و در واقع 7 تا منطقه داشته، 7 تا شاهزاده داشته که اینا می اومدن رأی میدادن امپراتور بعدی رو انتخاب کنن. اما خب در عمل خانواده هابسبورگ که قبلا توی ولاگای دیگه آلمانمون که پارسال اومدیم راجع
راجبش صحبت کردیم خیلی قدرت و نفوذ بالایی داشتن و در عمل اونا بودن که هی این سمت رو برای خانواده خودشون میگرفتن بین قرن 16 تا زمان منحل شدنش. و اولین باری که امپراتوری رومی به این شکل تغییر کرد که با رأیگیری این 7 شاهزاده امپراتور انتخاب بشه توی همین شهر بود و از قرن 14 بود و از همون موقع دیگه به این شکل امپراتوری رومی انتخاب میشد و از یه زمان به بعد هم انتخاب شدنش هم تاجگذاریش توی این کلیسا بود. اینجا هم یه دونه بیرگاردنه، باغ آبجوخوری آلمانی، چقدر هم خوب پرهیاهو و شلوغه با چشماندازی از این زاویه از کلیسا. آقا بالاخره رسیدم به آقا مهدی. به به، خیلی خوشوقتم. اصلا دلیل فرانکفورت اومدنم انقدر یهویی و انقدر رندوم این بود که بیام آقا مهدی رو ببینم. حالا بیشتر راجع به این قضیه با هم صحبت می‌کنیم. آقا چطوری؟ رو مسیر خوب بود؟ آره خوب بود، بارونی بود یکم ولی از برلین اومدی دیگه الان. چند ساعت شد؟ یواش اومد، فکر کنم سریع بیای 5-6 ساعته ولی من یه 7-8 ساعتی تو راه بودم. خوب حسابی یکم کارم کردم. ایول. خب بسیار عالی. آقا بریم با آقا مهدی عزیز آشنا بشیم توی این سفر. اومدیم توی همین بیرگاردن که سفرمون رو با هم اینجا افتتاح کنیم. همینجا خواستم یه معرفی از آقا مهدی بکنم. من مهدی هستم، زمینه کاریم تو بحث نرم افزار و ایناست. خیلی علاقه‌مند سفرم، مخصوصا یه چند سالی هستش که سفر زیاد میریم. یه چند سال پیش ایده این بحث دیجیتال نومد و اینا رو داشتیم و یه مدتی کلا خونه زندگی رو دادیم اجاره و پا شدیم همزمان با کار سفرم می‌کردیم. خیلی دوست داریم اگه بشه بتونیم ادامه بدیم این سبک زندگی رو. بسیار عالی. امیدوارم که ازش خسته نشین و همینجوری با انرژی بتونین ادامه بدین. مهدی جون اخیراً به کره شمالی سفر کرده و اصلا من اومدم که یه ویدیو با هم دیگه بگیریم. کلی فیلم و عکسای خوب گرفته. اون ویدیو قرار قبل از این پخش بشه، یعنی ما هنوز با هم دیگه این مکالمه رو نداشتیم ولی شما الان دیدینش و اگرم که ندیدین حتما به این ویدیو رو ببینین. یه حالت ولاگ توره، یعنی ترکیب مصاحبه و ولاگ مهدی توی کره شمالیه و کلی اطلاعات جالب که شاید تا حالا باهاش آشنایی نداشتین و راجع به کره شمالی و سفر بهش میتونین یاد بگیرین. و حالا توی همین ولاگ فرانکفورت هم دیگه با هم دیگه هستیم و بعدش هم که کلن هم میریم و توی کلن هم اونجا در خدمتشون هستیم. این هم فضای داخل همین رستوران بیرگاردنه. فضای داخلش هم خیلی دلانگیزه و پر انرژی و شلوغیه. این وسط کعبه رو نمیدونم چرا اون بالا داشت نشون میداد. چه وضعیتی خیابونا. ما اومدیم از اونجا بریم یه دونه رستوران ایرانی خیلی معروف و با همون دوست افغانستانیمون آقا سیدم که باهاش آشنا شدیم اونجا قرار داریم. اوه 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 چه بوقی میزنن. ملت اعصاب ندارن و خیابونا کامل بسته است به خاطر این ماراتونه. الان تازه یه سری راه‌ها باز شده، همه ماشینا ریختن دارن سعی میکنن برن به مقصداشون برسن و ما الان یه 20 دقیقه همینجوری گیر کردیم توی این قفل ترافیک و داریم سعی میکنیم در بیایم بریم سمت اون رستوران. ما الان 1 ساعت تو راهیم. هرچی این مسیر رو میایم باز دوباره میخوریم به یه فضای بسته دیگه. اینجا رو دوباره بستن و این مسیر ما اولش که شروع کردیم قرار بود یا 12 دقیقه بعدش برسیم و الان بعد 1 ساعت همچنان تو راهیم و هرچی میایم باز دوباره خیابون بسته دیگه میخوریم. حالا میخوایم ببینیم با هم دیگه که این 4 دقیقه این دفعه قراره به چند دقیقه برسه بعد از اینکه اینو ما رد میکنیم. شد 6 دقیقه ولی من بهش اعتماد ندارم. مسخره. نگاه کن اسکل احمق نمیدونه که اونجا بسته است دوباره میگه برو دور بزن. چیکار کنیم؟ حالا ما مجبوریم اینو ادامه بدیم تا دیگه من الان دیگه چشم آب نمیخوره بتونیم بریم این رستوران ایرانی. این بنده خدا سیدم اونجا 1 ساعته که منتظر ماست و دیگه بهش گفتم غذاتو سفارش بده. ما هنوز امید داریم که برسیم ولی واقعا دست خدا سلام. بالاخره رسیدیم به رستوران کیش. خیلی ممنون. سلام. سلام. خوب هستین؟ قربونتون. اسم شما چیه؟ من پوریا هستم. شما صاحب رستوران هستین؟ خیلی ممنون. خیلی چه رستوران قشنگی. تعریفش رو شنیده بودیم اومدم که خیلی ممنون.
آخر وقت رسیدیم اینجا، ولی بالاخره رسیدیم. قرار بود 12 دقیقه راه باشه، 1 ساعت و 12 دقیقه طول کشید تا ما برسیم به اینجا. این طرفش هم ببینید. آقا سید خوشحالیم بالاخره رسیدیم به هم دوباره. قرار بود 12 دقیقه تو راه باشیم، 1 ساعت و ربع تو راه بودیم. شما هم باید اجرا می‌کردید. ما اجرا کردیم تقریبا، مسیرش یه دور کامل زدیم، بعضی جاش آره ما از ماراتون بیشتر طول کشید. کباب ترش من، سلطانی مهدی جون و ماهیچه آقا سید. بچه‌ها بزنین نوش جون. کلا هم اینجا با اون که رستوران ایرانی افغانستانیه کلی خارجی میاد. شما گفتی که اینجا خیلی معروفه نه بین خارجی‌ها؟ من هر دفعه اومدم نسبت خارجی‌ها به فارسی زبان‌ها همیشه بیشتر بوده. آره معمولا رستورانای این مدلی میری بیشتر همون فارسی زبان‌ها هستن، ولی اینجا نه، اینجا قشنگ خارجی ان اکثرا. من اومدم طبقه پایینش برای دستشویی، ببینین اینجا هم چه تزییناتی داره. اینجا اطراف این رستورانه یه فضای پربار و رستورانیه. هنوز ساعت 12 خورده شب، قشنگ شلوغه. روز سومم توی فرانکفورت دیگه. وسایلمو جمع کردم از اون هاستله، دارم میرم بذارم همون هتلی که از اول گرفته بودم که 2 شبش رو تونستم زنده کنم، و بعدش میرم که با مهدی جون راجع به کره شمالی صحبت کنیم. وسایلمو گذاشتم و راه افتادم سمت پارکی که توش قرار گذاشتیم با مهدی. بعد ببین سر راه چی دیدم. این یه ماشین خیلی خوش نقش و نگاره، ولی بعد که میای نزدیک میبینی نوشته گیلانی برادرز و روش هم کلی متنای فارسی نوشته. ولی بعد نوشته پاکستان تراک آرت تیم. نمیدونم الان حالا این چیزایی که نوشته فارسی هست یا اردوه، ولی ببین علامت پرچم پاکستان هم روشه، ولی میشه خوند اینا رو، ورنه برداشت کرد. دوستانی که تونستن معنی اینا رو بفهمن تو کامنت ها بهمون بگین. ولی خیلی طرحهای قشنگی داره رو ماشینش. یا تبلیغی هم براشون شد این وسط. اینجوری بازاریابی میکنن و وسط خیابون ماشینشون رو گذاشتن، یه یوتیوبر میاد رد میشه براشون تبلیغ میشه. ما الان توی بوتانیکال گاردن فرانکفورت، همین الان تقریبا چقدر شد 2 ساعت و نیم راجع به کره شمالی داشتیم با هم صحبت میکردیم که قبلا توی کانالمون پخش شده قبل از این ویدیو، و اگه ندیدین پیشنهاد میکنم ببینین. و حالا میریم برای ادامه فرانکفورت گردیمون. خواستم توی این ویدیو هم یکم این باغ زیبا رو بهتون نشون بدیم. این قسمتش که ما صحبت کردیم، یعنی در واقع قسمتی که صحبت رو شروع کردیم قسمت کورین گاردنشه. یکم سبک مثلا باغای کره‌ای رو داره، ولی ما دیگه رفتیم همجوری قدم زدیم، رفتیم توی تمام این باغای وسیعی که این دور و ور هست قدم زدیم و اینجا ویدیو رو پر کردیم. خیلی هم بزرگ بود، هرچی میرفتیم تموم نمیشد و همینجوری جا داشت. خلاصه دیگه الان کم کم برمیگردیم سمت پارکینگ که بریم جاهای دیگه فرانکفورت رو ببینیم. این قورباغه است. چقدر کوچولوه. قورباغه ادالت هم هست، قورباغه بزرگسالش. دومش تازه کوچولوه. نمیخوام لهش کنم. چیز عجیبیه. کوچولو. میگم اینجا برگای پاییزی چی کار میکنه تو این فصل؟ قضیهش چیه؟ اینا چرا پاییز شده؟ آره. چقدر عجیب. خیلی اینجا قشنگه این درختاش و گیاهاش. غلظتی داره بوش قشنگ. آره جوزه. با دل و جون حسش میکنی. این گیاهای استرالیا و نیوزیلند. کانارن جزایر قناریه آلمانی. خیلی گیاهاش قشنگه.
پشم تیغ‌طوری داره روش، آدم میترسه دست بزنه. از این قورباغه ریزا رو زمین پره، احتمالاً یه تعدادش هم له کرده باشیم همجوری که راه میرفتیم. اینم لطف کردن ساختن برای حشره ها. درخت آجر چیزی توش نیست ولی اکسنه اون کاه و گله نمیان بیرون، شدن مثل این کبوترهایی که میرن تو سوراخ وقتی آدم میبینن در نمیان، جو گرفتتشون. فکر کردن گنجشک و کبوترن، با حشره این دیگه. اینجا یه دونه کون زنبوره رو میتونیم ببینیم، بوتانشر، به بوتانیکال میگن بوتانشر. حالا اومدیم یه دونه بازار غذا که همینجا هم ناهار بگیریم. اسمش از کلاینمارکتهاله. Kleinmarkthalle. Kleinmarkthalle. و اینجا هم یه دونه غرفه ایرانیه، پرسیان هاوس، خانه ایرانی. سلام، خوب هستین؟ سلام، خوب هستین؟ دستتون در نکنه. اسم شما چیه؟ من مجید هستم. آقا خیلی خوشبختم. آقا ابوالفضل. آقا ابوالفضل. توی بازار یهو گفتن که آقا حسین میشناسیم تو. همینجا گفتم با آقا ابوالفضل عزیز یه صحبت مختصری بکنیم راجع به فرانکفورت. چند سال فرانکفورت زندگی می‌کنی؟ 7 ساله. خب بعد چی شد که اینجا رو انتخاب کردی توی خانواده‌ام اینجا بودن. اینجا خیلی شنیدم، مثلا مستقیم اومدم اینجا. بسیار عالی. بعد به جای دیگه آلمان سفر کردی، همچنان فرانکفورت رو بیشتر از بقیه جا دوست داری؟ بهترین جاش از نظر من فرانکفورت تو آلمان. از نظر همه چی بخوای حساب کنی، از نظر اقتصاد بخوای حساب کنی، چون ما کاسب بودیم از اول. دنبال من جایی میگشتم که اقتصادش بچرخه. فرانکفورت بهترین گزینه بود. خیلی شهر اقتصادی، قلب اقتصاد اروپا، بانک مرکزی اینجا. بله. توریست خیلی میاد، خیلی میتونی مانور بدی همه جوره روش. بعد از لحاظ هزینه زندگی و اینا فکر می‌کنی بیشتره یا بیشتر از جای دیگه آلمانه؟ خیلی سنگینه، خیلی کرایه خونه‌ها خیلی بالا، مواد غذایی، خورد و خوراک خیلی سنگین. کلاینمارکتهاله. بله، هزینه‌های زندگی خیلی سنگینه ولی ارزش داره دیگه. یه سری چیزای خوب داره که میزونش میکنه همه چی رو. سفرهای داخل اروپا و اینا آره میرم، سالی تقریبا چند بار کشورهای دور و بر رو تو خود آلمان زیاد میچرخم. همه جا نزدیکه، وسط تقریبا فرانکفورت. آره ایول، بسیار عالی. جای مورد علاقت کجا بوده تو سفر؟ همونجایی که شما اومدی. جای مورد علاقم که آمریکاه، ولی جایی که اومدم رفت سفر کردم هلند، آمستردام، مثلا جای بیشتر دوست داشتم. خب بسیار عالی. خوشگله. مرسی که تجربیاتتو با ما به اشتراک گذاشتی. دمت گرم، خیلی خوشحالم از آشناییت. مرسی که اومدی. نگهم داشتی، سلام علیک کردیم. خوش بگذره فرانکفورت، کاری چیزی هم داشتی در خدمت هستیم. دمت گرم عزیزم. مرسی، چاکرم. روز خوبی داشته باشی. یه دقیقه صبر کن. Kommen Sie bitte hier an der Kasse. Entschuldigung, auf die internen. آقا مجید خواستن یه سری اطلاعات جالب راجع به این بازار بهمون بدن. با عرض سلام. سلام مجدد، چاکرم. تقریبا 30 سالی است که توی این بازارچه هستیم. یکی از بازارچه‌های قدیمیه. مثل ادویه‌مون توی کلاینمارکتهاله 400 مدل ادویه داریم. اولین جایی هستیم که اینقدر میتونه ادویه مختلف رو تولید میکنه و پروداکتایی که خودمون تنظیم میکنیم. و ما چایای دمنوش خیلی قوی داریم اینجا. لطفاً بیا با من بهت نشون بدم. مثلا ما این دمنوشا همه ساخت خودمونه، همه اینا رو خودمون، اکثرا این ترکیبی‌ها رو خودمون ترکیب میکنیم. مثلا این گیفتون چای خیلی خفنن دیگه، با ترکیبات خیلی قوی ایرانی و مختلفه. و این بازارچه بالای 70 خورده سال قدمت داره. یه بازارچه خیلی خاصه، مثلا پنیرش رو تازه درست میکنن، گوشتای خیلی خاص میاد اینجا. مثلا چه گوشتایش خاصه؟ من اونجا مثلا گوشت مار، گوشت تمساح، مثلا گوشت
میشه. کدومشون گوشت ما رو تمساح داره؟ اونجا اون مثلا اون روزای آخر هفته چیز خاص میارن، چیز خاصشون میارن، مشتری خاص داره. مثلا ماهی تازه میارن تو اونجا توی حوضچه برات میتونی برداری ببری، چیز خاص خودشو داره. مواد غذایی بیو و پروداکت‌های خیلی عالی اینجاست و میشناسن اینجا توی کلان ماکاله میشناسن. خیلی مشتری خاص میان اینجا. توی آلمان یکی از بهترین چیزاشه بازارشه. مثلا تو بارسلونا هم یه چیزی هست، فریش مارکت، بازار تازه فروش. ایران هم داره میگه بازار تجریش کجاست، تازه لسه تازه میفروشن، بیشتر اینجا سبزیجات تازه. اینا اون حالتو داره. مثلا میوه فروشا، سبزی فروشا، اینا همه جای دنیا میارن. تایلند، مکزیک، چیزای خاصی، میوه خاص میارن. مثلا همین دوریان و از این چیزایی که خود شما مثلا میشناسی اینترنشنال. حالا شما خودتون فرانکفورت رو چی شد انتخاب کردین برای زندگی؟ فضاش بین المللیه. اینجا تمام خارجی تو هستن دیگه، فضاش خارجیه. بیشترین حجمه خارجی آلمان تو فرانکفورت هست. بسیار عالی. بیشتر فرودگاهشه، نمایشگاهش هم هست. فرودگاه نمایشگاهش خیلی مطرحه. خب دستتون در نکنه برای اطلاعات. خیلی خیلی خوشحال شدم. ممنونم از محبتتون. حالا اومدیم این طرف سوسیس بخوریم که یه دونه مغازه کوچولو اونجا هست که میگن فوق العاده کلاسیک و قدیمیه و اینجا دو تا خانم مسن دارن این سوسیسا رو میفروشن. آخه خیلی بامزه اینا. Ich komme aus dem Iran, aber er lebt in USA. woher aus LA فکر کنم. از کجایی؟ لس آنجلس. Los Angeles. Yeah. Danke. Thank you. Bye bye. بای. اومدیم این طرف که غذامونو بخوریم. یه سری میز و اینا هم گذاشتن که از اینجا غذا میگیری بتونی همونجا وایسی و بخوری. چطوره سوسیسش؟ خوبه؟ واقعا پس باید معروف می بود همین قدری که هست. به نظر من بیشتر به خاطر اخلاق خانومه باید معروف باشه. خیلی گوگلی و خوش اخلاق بود طرف. اومدیم یه مش مزه از یکی دیگه از این مغازه‌ها گرفتیم، اختاپوس و دلمه و چیزای دیگه که الان البته نصفشو خوردیم. چیزی که دارین می‌بینین از این مغازه‌های مزه فروشی بود که حال کردیم بیایم اینا هم امتحان کنیم. ببینید اینجا چی پیدا کردم. گوجه سبز، کلی میوه‌های باحال دیگه هم داره اینجا. منم یه 200 گرم گوجه سبز گرفتم که ببرم بشورم و بخورم. برگشتم به این خیابونی که هتلم توشه. نمیدونم این دفعه دیگه برای چی خیابونو بستن. این دفعه اومدن یه سری غرفه‌های غذاخوری و فودتراک و اینا زدن. کلا مثل اینکه تو این شهر خیلی علاقه دارن خیابونا رو به بهونه‌های مختلف ببندن. دیشب که 1 ساعت خورده توی ترافیک بودیم مسیر 10 دقیقه‌ای رو، ولی امروز نه، ترافیک و اینا نبود، فقط همین یه تیکه خیابون بسته بود که به نظرم خیلی فضای دوست داشتنی و باحالی توش ایجاد کردن. همون مدل غذاهایی که الان اونجا خوردیم و اینجا هم داره، همون اختاپوسا و از همون مزه‌ها. این اتاق جدیدم هم بالاخره تحویل گرفتم و اینم از این اتاق که دیگه 2 شب رو بهم دادن، ولی چیزی از اون 3 شب دیگه رو دیگه بهم پس نمیدن. ولی برام جالب بود این تجربه، چون که من قبلا توی یه سری جاهای دیگه مثل تایوان، ماکائو، خود آمریکا پیش اومده بود که مثلا یهو اشتباهی بیام به جای جون جولای رو رزرو کنم. خیلی هم JUN و JUL مثلا میبری تو تقویم مثلا فقط 3 حرفی مینویسن. خیلی راحت آدم میتونه اشتباه کنه، مثلا که تقویم رو باز میکنی که بوک کنی یهو مثلا به صورت دیفالت ماه بعدو میاره، مخصوصا اگر که خیلی نزدیک به سفر داری بوک میکنی. و این مدل اشتباه رو قبلا کرده بودم، ولی وقتی که سریع اقدام میکنی مثلا با اون که نان ریفاندبل بهش میگی که آقا من اینو تازه زیر 24 ساعت بوک کردم، میشه لطفاً کنسل کنی، معمولا قبول میکنن و تا حالا پیش نیامده بوده که قبول نکنن. و این دفعه هم دوباره زیر 24 ساعت رسیدم هتل، ولی هر چی بهشون گفتم آقا تاریخو اشتباه گرفتم، بذارید مثلا اینو کنسل کنم دوباره بوک کنم. حالا مثلا اون 2 شب اولش جا نداشتن، ولی مثلا برای 3 شب بعدی گفتم بذارین بگیرم. اون قسمتی که میمونه مثلا تو خود سایت اگه میزدم اون قسمتی که میموند و برام ریفاند میکرد، ولی تو خود سایت ریجکت کردن درخواستم و اصلا قبول نکردن که من بدون هزینه عوض کنم تاریخامو. و آخرش دیگه مثلا دیگه بعد که اومدم
اومدم با مدیره یکم صحبت کردم و اینا، قبول کرد که این 2 شبو بده. یکم برام عجیب بود، حالا هرچند که مقصر خودم بودم و قطعا اون موظف نیست که بخواد لطف کنه، ولی خب چون همیشه تجربه مثبتی داشتم و اولین بار توی آلمان این اتفاق برام افتاد که راضی نشدن که مثلا حالا کنسل کنن با اون که زیر 24 ساعت بوده و رزرویشن برای 1 ماه بعد بوده توی های سیزن که مثلا قطعا پر میشه اتاقاشون. تازه الان که های سیزن هم نیست ولی اتاقاشون پر بود اون 2 شب اولی که من رسیدم. عجیب بود برام که قبول نکرد. حالا من نمیدونم مثلا فرهنگ آلمانی اینجوریه که یکم سفت و سخت ترن تو این چیزا، یا اینکه مثلا حالا این شخص به طور خاص یکم گیر بوده مدیر این هتل. اگه تجربه شما داشتین تو این زمینه مثلا اینم خوشحال میشم توی کامنت ها بشنوم. ولی در کل خب مثلا دیگه بعد این همه سفر میدونم که به هیچ وجه کلیگویی نکنم، بر اساس یه دونه مثال بیام کلیگویی کنم درباره مثلا فرهنگ آلمانی یا همه این چیزا. هیچ وقت یه مثالو به کل تعمیم نمیدم، ولی در این حال چون تنها تجربه‌ام توی آلمان بوده دوست دارم که نظر شما رو هم بشنوم و اگه تجربه چیزی داشتین توی کامنت ها به اشتراک بذارین. من دیگه رفتم دفتر گوگل و تا خود ساعت 11 شب داشتم اونجا کار میکردم. الان اومدم بیرون میبینم هنوزم یه خبرایی هست با اون که فردا روز کاریه، پنجشنبه شب الان، ولی هنوز توی این خیابونای این محله یه خبرایی هست. البته اون هاستل قبلی مگه بود که کلا همیشه دور و برش اتفاقایی داره میفته، ولی نه همیشه اتفاقای مثبت. اینجا ملت خوش بودن و دور هم بودن، باحال بود. بغل هتل هم دقیقاً یه دونه دونر کبابه دیگه. نمیدونم هنوز که استفادهش نکردم، ولی شاید فردا شب اینجا غذا بخوریم. صبح همگی بخیر. روز 4 توی فرانکفورت و امروز با یه دوست عزیزی ملاقات کردم که داریم میریم با هم دیگه یه چند ساعتی بگردیم. آقا امید. سلام خدمت همه دوستان، انشالله که صحتمند باشین، حالتان خوب باشه. امید هستم. امروز همراه حسین جان اومدیم سر فرانکفورت بهشون نشون بهتون بذاره ببینن. حتی خب خودشون همه جا رو دیدن، ولی تا اون جایی که چند جایی هست با هم میریم میبینیم. دیگه امیدوارم که لذت ببرین از این ویدیوی حسین جان. در کنار شما حتما امید و همسر شقایقم یه کانال یوتیوب خیلی قشنگ دارن. بعد دیگه از قبلم همیشه به ما لطف داشتن و پیام میدادن. دیگه اسمشون رو ثبت کرده بودیم که هر موقع اومدیم فرانکفورت بتونیم بیایم ببینیمشون. حالا دیگه این دفعه قسمت شد که بدون نیکا اینجا هم و دیگه اون زمانی هم که بریم دوره هم به شهرشون سر بزنیم نبود. دیگه گفتیم حداقل یه دیدار هرچند مختصری با امید جون داشته باشیم. تشکر. دیگه هم به گفته خود حسین جان ولاگاشون همیشه تماشا میکنیم. زوجی بسیار مهربان، زوجی بسیار زحمتکش و موفق هستن و ولاگاشون لذت میبریم. این دفعه قسمت شد همدیگه رو بتونیم ببینیم و اینکه دوستام تلاش میکنم یک ذره همراه شما از کلمات فارسی تر بیشتر استفاده کنم، چون لهجه مادری است، ولی فکر کنم متوجه میشین. همونجوری که حسین جان گفت نیکا جان امروز نیست و شقایق جان امروز در مصروفیت هست، مصروف است. از اون خاطر دیگه ما امروز مردانه اومدیم. آره بچه‌ها امروز یه جشنی دارن، به خاطر همین دیگه شقایق جون هم نتونست بیاد، داره هماهنگی‌های جشن انجام میده. حالا بریم با هم دیگه این رودخونه فرانکفورت رو ببینیم که تا الان هنوز تو این سفر نیومده بودم. این رودخونه و راه رفتن کنارش و گذر کردن از پلش یکی از جاذبه‌های معروف فرانکفورت. الان از این طرف میتونیم اون ور رودخونه رو ببینیم، این خونه‌های زیبایی که اونجا هست و هرچی هست که کلی زیبایی اون طرف می‌بینم. من می‌خوایم بریم کشفش کنیم. تا الان هنوز اون ور رودخونه رو نرفتم. شما کجا زندگی می‌کنید؟ گفتی بیرون فرانکفورت. بله ما بیرون از 1 ساعتی اینجا زندگی می‌کنیم. یکی از روستاهای کوچیک‌تر از که اینجا 1 ساعت داره و شهر کوچیکه دیگه. مثلا اینجا شهر کوچیک خیلی کوچیک‌تریه، بعد سری چیزای معقول هم داره، ولی اونجا اینجوریه که آرامش توی اون شهرهای کوچیک آلمان بیشتر است، خاطر اینکه جمعیتی کمتر، آب و هوایی بهتر، سرسبزی بیشتر. و خب آلمان مخصوصا ایالت بایرن و سمت فرانسه، ما در ایالت بایرن زندگی می‌کنیم. یعنی از اینجا یه ذره سرسر که بریم وارد ایالت بایرن میشیم، تازه دیگه سرسبزی‌های آلمان شروع میشه، جنگل‌ها و کوه‌ها و چیزای معقولی سمت بایرن دیگه. خودتون می‌دونید سمت بایرن. خب بعد حالا به عنوان کسی که تجربهشو داری و حالا فرانکفورت هم بالاخره دیدی چندین بار و نزدیکتونه میاین و میرین، به نظرت مثلا حالا گفتی آرامش اونجا بیشتره، ولی از لحاظ مهاجرپذیری و مثلا آرامشی که برای مهاجرا هست مورد قبول قرار گرفتن اونجاها هم خوبه توی آلمان؟ هرچی از شهرهای اصلی شما دورتر باشین یک ذره مهاجرپذیری برای آلمان‌ها سخت‌تر میشه، به خاطر که اونها با شهرهای کوچیک و جمعیت پایین همه با همدیگه آشنا و همدیگه رو میشناسن. وقتی شما در یک دهکده روستا و یک شهری مثلا با 12,000 جمعیت میری، وقتی مثلا شما رو میبینن امکان داره یه جوری با برخورد بشه که شما فکر میکنید شما رو شاید نشناسن، مثلا این کی هست اینا ذره سخت.
ولی در کل آلمان ها یه ذره خشکن و زیاد همراه مهاجرین گرم نمیگیرن مگر اینکه باهاشون آشنا بشن و یواش یواش گرم بشن. ولی در شهرهای بزرگتر این فرق میکنه به خاطری که مهاجرا زیادن. آلمان ها مهاجرا رو میشناسن و بیشتر با فرهنگشان آشنان از هر کشوری که باشن و اونجوری مهاجرپذیری شهرهای بزرگ مثل فرانکفورت خیلی آسان‌تر تا شهرهای دختر کوچیک‌تر. ولی با این حال شما دیگه جا افتادین و رفیقای آلمانی هم دارین و راضین؟ ما راضییم به خاطر اینکه شهر ما رو دوست داریم. به خاطر اینکه 10 سال میشه تا همون شهر هستیم و زندگی میکنیم، کار و زندگی و درس همه چی اونجا پیش بردیم و خیلی راحت هستیم در اون شهر و الان شهرهای بزرگ مثل اینجا برای ما یه ذره سخته. و هزینه زندگی اونجا نسبت به فرانکفورت خیلی بهتره. مثلا 100% اونجا هزینه کرایه خانه و مواد غذایی نزیاد چون اینا قیمتای استاندارد دارن در کل آلمان، ولی کرایه خانه چیزهای دیگری که مثلا برای زندگی لازم داره اونجا ارزون‌تره. خب مرسی از این اطلاعات. حالا بریم این پل زیبا رو با هم دیگه ببینیم. اینجا رو بهش میگن پل عشاق، درسته؟ بله درسته. از خاطر اینکه این پل هیچ موقع تو تاریخ اسم پل عشاق ثبت نشده و در اصل پل آهنه. پل آهنی بهش میگن و بعدها به مرور زمان آلمان ها آمدن اینجا و شروع کردن کسایی که عاشق بودن مثل پل عاشقا در پاریس اومدن اینجا مختص کردن برای خودشون و اینجا تبدیل کردن به پل عاشقا. یکی از پل های خیلی معروف فرانکفورت که بعد از جنگ جهانی دوم این پل به صورت کامل خراب شده بوده و مردم با هزینه‌های خودشان و پولی که خودشان داشتن این پل ساختن تا که ارتباط بین اون طرف و اون طرف پل این منطقه با هم دیگه برقرار بشه. دوباره بتونن رفت آمد داشته باشن چون خب زمان قدیم پل نبوده و این پل اوله. و این پول هم که هست پول آهنی بهش میگن به خاطر که کلا با پیچ و مهره به هم بسته شده و کلا از آهنه. خب بسیار عالی، مرسی از توضیحاتت. مثل اینکه بیشتر دوست داشتن وسطاش وصل کنن اینا رو، براشون برکت بیشتری داشته. اوه اینجا رو چه باحال، انگار پشمالو کردن ستونه رو. هم خونه هایی با چشم انداز رودخونه ماین که دوستمون امید میگه اینا حسابی گرونن دیگه به خاطر چشم اندازی که دارن. عزیزان همین رقم که میبینین در شهر فرانکفورت هستیم و یک فکت خیلی جالب میخواستم در مورد این شهر براتون بگم. یه است که دوستان حتما شما شهر منهتن خوب شنیدین و به شهر فرانکفورت به خاطر همین رودخانه‌اش که اسمش ماین هست به اینجا میگن ماینهتن که یک اشاره‌ای به شهر منهتن داریم و همون قدر شهر منهتن مهمه این شهر ماینهتن و یا فرانکفورت در آلمان خیلی مهمه و پایتخت تجارت اقتصاد یکی از شهرهایی است که از لحاظ تاریخی و اقتصادی همیشه نقش مهمی هم در آلمان و هم در اروپا داشته و اسم این شهر همون رقم که معلوم هست بهتون میگیم فرانکفورت میگن در اصل فرانکفورت است به خاطر از اینکه یک زمانی فرانک ها یعنی نژاد فرانک ها از اینجا در حال گذر بودن. این اسم برگرفته از اونجا از اون انسان ها است از اون قبیله مردم است که بهشون به خاطر همون به این شهر هم میگن فرانکفورت. این شما و این هم فرانکفورت زیبا. به نظر من چشم انداز این طرف رودخونه حتی از اون ورم بهتره. یا کن کل شهر رو می‌بینیم من جمله این کلیسای فرانکفورت که معروف ترین اثر تاریخی این شهره که فرانکفورت کاتدرال و حالا بریم راجع به این یکی کلیسای سه شاه یاد بگیریم که این ور رودخونه است. حالا رسیدیم به این کلیسایی که از اون ور رودخونه داشتیم می‌دیدیم و خیلی زیبا بود. اسمش هست کلیسای سه شاه مقدس. آلمانیشو بگو. میشه drei königliche Kirche. جان؟ drei königliche Kirche میشه. اوه مای خب همین که ایشون گفت. حالا دلیل اسمش که سه شاهه این در واقع منظورش از سه شاه واقعا سه تا شاه نیست، مربوط به یکی از پروفسی‌ها یا پیش‌بینی‌های در مورد مسیحه که توی انجیل و تورات هم هست. میگه که سه تا شاه از سه جای دنیا میان و به عیسی مسیح هدیه میدن و حالا سه مرد خردمند که واقعا اومدن هدیه دادن و به عنوان این سه پادشاه میشناسن و این سه مرد خردمند جالبه یکیشون از ایران بوده یعنی در واقع یکیشون از پرشیا بوده اونطور که میگن، یکیشون از حبشه بوده و دیگه و اون یکی هم از هند بوده. این سه نفر مرد خردمندی که اومدن
اینجا هدیه دادن و این کلیسا اسمش به اون 3 نفر ربط داره. یه کلیسای پروتستانه که توی قرن 14 اولین بار ساخته شده، ولی دیگه در اواخر قرن 19 گفتن که این کلیسا به اندازه کافی جلا نداره، اومدن زدنش زمین و این کلیسا رو جاش ساختن. یه سری اطلاعات دیگه هم امید جون در آورد، مثل اینکه به افتخار همین 3 مرد خردمند که اومدن هدیه دادن به عیسی مسیح، خوب زیر نشدیم. 6 ژانویه تو 3 تا از ایالت‌های آلمان تعطیله. مناسبت تعطیلیش هم همین اهدایی هست که این 3 نفر به عیسی مسیح کردن و توی این گفتی ایالتی که فرانکفورت توشه و بایرن توشه، میگم بایرن، بادن-بوتنبرگ و بایرن خودش ایالته، ببخشید ایالتی که مونیخ توشه، بایرن ایالتی که فرانکفورت توشه چیه؟ زاکسن-آنهالت و اون یکی بادن-بوتنبرگ. دوستان عزیز، من از پیشم اشتباه شد. شهر فرانکفورت در ایالت هسن است. یادتون باشه. من این تلفظا رو نمیخوام مسخره کنم زبان آلمانیو، ولی آره من دارم تلاشمو میکنم. حالا یکم مثلا چون غلط میگم جنبه فانم داره. حالا تو یکی از این ویدیوهای مونیخمون نمیدونم یا برلین بود یه چیزی رو من اومدم اشتباه خوندم، یعنی نمیتونستم تلفظ کنم، بعدم خندیدم. اسم کاملش اینه کورخوساختان، ولی بهش میگن کدام که مردم مثل ما راحت بتونن بگن. مال یکی از عزیزانی که آلمان زندگی میکرد خیلی بهش برخورده بود و اومده بود نوشته بود که نمیدونم شما سواد ندارین دلیل نداره زبونا رو مسخره کنین و نمیدونم خیلی به شدت بهش برخورده بود. خواستم بگم که ما واقعا زبون آلمانی خب باهاش شوخی میکنن، ما هم که قصد مسخره کردن و اینا نداریم، قصد توهین نداریم، ولی خب چون یه چیزیه که جا افتاده شوخی کردن با زبون آلمانی و ظاهرا نقطه حساسی نیست که بخوان ناراحت بشن ازش، به خاطر همین خب یه سری چیزا انگار که جایزه باهاش شوخی بکنی. یه سری موارد دیگه وقتی میری تو کشورها خیلی موارد حساسی است و به هیچ وجه باهاش شوخی نمی‌کنیم، چون که میدونیم افراد ازش دلخور میشن. بخشی از سفر کردن اینه که بالاخره بتونی با یه بخشایی از اون کشورها که قابل شوخی کردن هست شوخی بکنی بدون اینکه توهینی باشه به کسی. خلاصه گفتم اینو هم اینجا مطرح کنم که در جریان باشید که من همیشه حواسم هست به این چیزا، ولی یه سری جاها دیگه از نظر عرفی واقعا مشکلی نداره. ولی خب زبان آلمانی یکی از زبان‌های سخت است. زبانی هست که بسیار مشکل است، بسیار سخت و تلفظها بسیار سخت است. درسته. و برای کسی که مثلا زبان‌های دیگر صحبت کرده باشه بخواد در یک روز بخواد آلمانی بعضی کلمات رو تلفظ کنه قابل تلفظ نیست، چون خیلی از گلو صحبت می‌کنه. کلمات سنگین داره. این قضیه کلزدونیا تو میدونی چیه؟ مثل اینکه یه مسابقه است، مسابقه مدلاس، همه جای فرانکفورت این تابلو رو زدن با هایدی کلوم. اینم یه فستیوال سیرکه که قراره توی فرانکفورت برگزار بشه. هایدی کلوم فور کلزدونیا. اینم از این آبجوست. آلمان معروفه به همینا. خب اینو من باید امتحان کنم، این پرونیه رو امتحان نکردم. خب همینجوری در این امتداد رو افتادیم، اومدیم رسیدیم به این نقطه این طرف، باز دوباره یه پل دیگه اینجاست. کلا در امتداد این رودخونه‌ای که ما داریم راه میریم همینجوری سمت جنوبی رودخونه پر موزه است، یعنی منطقه موزه های فرانکفورت، انواع و اقسام موزه ها از تاریخی تا هنری و نمیدونم فرهنگی و اینا همه توی این امتداد قرار دارن. الان اینجا رسیدیم به از شرق اگه نگاه کنی اولیش، از غرب اگه نگاه کنی آخریش، اسمش هست ایکونن میوزیم، موزه نمادها و آثار هنری مسیحی ارتدوکس. اونایی که از همه نمادین تره آوردن اینجا نگهداری میکنن. حالا دوباره میریم از کنار این رودخونه از این مسیر برگردیم بریم اون طرف، کنار بقیه موزه‌اش دوباره رد میشیم. کلا این رودخونه ماین خیلی رودخونه طویلیه و واقعا زیبایی فرانکفورت رو چند برابر کرده، همینجوری به شهرهای دیگه آلمان هم میرسه. شما اسم شهرتون چی بود که گفتید اینجا؟ وولفسبورگ. یه شهر وولفسبورگ. وولفسبورگ. تلفظ وولفسبورگ و همین ماین هم از همونجا رد میشه، همون مقدمه رد میشه و هر شهری برای خودش یه روش میشه گفتیم لب ماین میگیم ما دیگه، چون میگیم لب ماین جالبی برای خودش داره که میتونیم بریم بشینیم و هر شهر مختص خودشه و فرانکفورت خب یکی از جاهایی که بزرگترین لب ماین داره و هر شهر نسبت به اندازه چه لب ماینی برای خودش داره. مثلا دانشجوها از دانشگاه میان میشینن لب ماین درس میخونن با هم دیگه صحبت میکنن و معمولا یه همچین چیزیه واسه جای دیدنی داره. بسیار زیبا. خب بریم دوباره کنار این رودخونه ماین قدم بزنیم.
حالا رسیدیم به موزه هنر، میوزیم آف اپلاید آرتس، هنر کاربردی. مهدی جونم اومد دوباره امروز از اینجا به بعد با همیم. امیدم که هنوز هست ولی باید کم کم بره به برنامه جشن تولدشون برسه. حالا همینجوری در این امتداد میریم ببینیم اینجا چه موزه هایی داره. داخلش وقت نمی‌کنیم بریم موزه ها رو، ولی بیروناش هم باز نمای جالبی داره. حالا این ساختمون موزه فرهنگ های جهانی هنر رو یه سری جنبه های فرهنگ های مختلف رو به نمایش گذاشته. یه درخت تنومند جلوشه و این طرفش باز همین پارک است که اون ورش یه دونه کافه خوشگل داره. ولت میشه همون جهان، ورلد ولت کولتورن میوزیم. اینجاست که ریشه آلمانی و لاتین زبان انگلیسی رو خیلی همینجوری میتونی ببینیم. مثلا این کلمه‌های آلمانی وقتی که معنی انگلیسیشو میبینی تغییر یافته همینه. تازه اونجاست که به ریشه آلمانی زبان انگلیسی ایمان میاری. البته که خب یه واقعیتی هم هست دیگه، یعنی زبان انگلیسی دقیقاً یه ترکیبیه بین ریشه زبان‌های جرمنیک و لاتین که توی ولاگ لندنمون هم راجع به این قضیه بیشتر صحبت کردیم. اینی که نمیزنم به سینم، ولی اینو آقا مهدی عزیز از کره شمالی سوغاتی آورده. در واقع اون موقع که همدیگر نمیشناختیم و برای من نیاورده بودی، ولی دمت گرم که الان آوردی و یکی از این گنجینه های خلاصه میتونی قشنگ با آره به سختی به دست اومده ها. باید به کره شمالی سفر کنی که اینو به دست بیاری. دمت گرم آقا. توی ویدیوی کره شمالیمون هم که حسابی راجع به سفرش صحبت کردیم. در ادامه مسیر فرانکفورت هم با هم هستیم. و دیگه آقا امید باید برسه به برنامه‌هاشون. خیلی خیلی سلام به شقایق جون برسون. ان شاءالله دفعه بعدی میبینیمش و خیلی خیلی خوشحال شدم از آشناییت. خیلی لذت بردیم. خوش براتون می‌خوایم برای بینندگان حتما ادامه ولاگ رو نگاه کنین، جاهای جالبش هنوز مونده. و دیگه از نام شما خدا نگهدار. خدافظ. قربانت. بکرم. این یکی موزه فیلمای آلمانیه، دویش فیلم میوزیم. ساختمون قشنگی هم داره. بغلش چیه؟ اینم موزه معماری آلمانیه، معماری و انرژی. این یکی وزارت ارتباطات، کامیونیکیشن. و خیلی عجیبه برام، تا حالا تو عمرم اصلا نمی‌دونستم چه مفهومی وجود داره، موزه ارتباطات. و حالا دوباره رسیدیم به یه چشم‌انداز دیگه از این رودخونه زیبای ماین و شهر فرانکفورت. واقعا شهر زیباست از این ور رودخونه. من حس کردم. اینا رو ببینیم پایین چه آبجی دارن میزنن. آقا مهدی این الان واقعا اینجا ما رو میطلبه. قبول داری؟ آره. بزن بریم. این پایین قشنگ یه دونه بار گذاشتن کنار رودخونه، هم اینجا داره آبجو رو به صورت درفت میریزه و اینجا ملت میشینن لذتش رو میبرن. این آبجو هم با منظره رودخونه ماین و شهر فرانکفورت. به سلامتی شما عزیزان. سلامتی. دوباره داریم برمیگردیم سمت اون ور رودخونه. این دفعه از این یکی پله که ماشینم رد میشه. واقعا من هرچی این منظره رو میبینم ازش سیر نمیشم. خیلی خیلی زیباست. یعنی این که به فرانکفورت میگن نیویورک اروپا، اگه از نظر ظاهری بخوایم بهش نگاه کنیم اینجا این ظاهره رو میشه دید. حالا از نظر کاربردی که خب بحثش جداست، بحث اقتصادی و ایناست، ولی این قسمت از نظر ظاهری هم میشه به هم دیگه نسبتش داد. ببین جمعه است، یعنی الان قشنگ انرژی شهر داره آروم آروم میره بالا و پیشواز جمعه شب. داریم از کنار کابل بازار گذر میکنیم. اینجا نوشته مواد غذایی افغانی، هندی، ایرانی، پاکستانی و آلمانیشو نگاه کن. اینور افغانیشه، پایینش هندیشه، بعدش ایرانیشه و پاکستانیشه و حتی لبنیشه. نه لبنیش چی بشه؟ این چرا فرق داره؟ لبز میتل چیه؟ همش ایشه ترجمه‌ش همون مواد غذایی میشه. من فکر کردم لبنانی میشه. دیگه تهش چیز بود دیگه. لبنس میتل. حالا بالاخره ایرانیشه. کدوم ایرانیشه؟
این هم داخل مغازه. آره مغازه نسبتا بزرگی و همه چیزای ایرانی و افغانی و همه چی رو داره. باحاله. کنارش هم دقیقاً کابل رستورانه. گفتی کله پاچه داره؟ این چیه؟ چپولی کباب نوشته؟ این چپولی کبابه؟ چه جالب. آقا من هوس کردم، اصلا تازه غذا خوردیم ولی چیکار کنیم؟ صدای موسیقی افغانستانی هم میاد. رستوران خوشگلیه اینجا. چینیه؟ آخه نگاه کن جالبه، رستوران چینیه بعد یه حلال بزرگم باراش زده، اینقدر که اینجاها مسلمون داره. توی همین میدون با یه خانواده زیبای ایرانی آشنا شدیم که منو شناختن و اومدن سلام کردن. آقا حامد. آقا کجا زندگی میکنی شما؟ ما تو همین فرانکفورت زندگی. فرانکفورت. نظرت چیه؟ اینجا رو دوست داری؟ آره شهر خوبیه، خیلی زنده است و از لحاظ کاری هم موقعیت شغلی خیلی خوبه واسه کار کردن و آره شهر زنده ایه. چی شد که اینجا رو انتخاب کردی بین همه شهرهای آلمان؟ بیشتر به خاطر کار اومدم اینجا، کار مناسب پیدا کردم و اومدم اینجا. بسیار عالی. اسم این میدون رو لطفاً تلفظ کن. اسم این میدون، کلا اسم این مکان بهش میگن گوت پلاتس روسمارکت. روسمارکت اسم میدونه؟ اسم میدونه. این مکان بهش میگن گوت پلاتس. پلاتس. حالا راجع به این یادبودی که اینجا هست خواستم یه توضیح بدم. این اسمش یادبود گوتنبرگ که به عنوان یادبود یوهانس گوتنبرگ مخترع اولین پرینتر تایپیه که یعنی تایپ میکنی حرکت میکنه، از همونجا پرینت میشه و به خاطر همین توی دستش کتاب متاب میبینی و به عنوان یه یادبود پیشرفت در صنعت کتاب و علم و اینجور چیزا توی این منطقه از فرانکفورت ثبت شده. ایشون هم که لیامه. سلام، خوبی؟ خوب نیستی؟ اینم مجسمه گوته هست که اینطور که مهدی گفت مثل اینکه فردوسی شونه، در حد فردوسی و حافظ و سعدی شونه. من که اولین بار اسمشو میشنوم ولی ایشون هستن. همینجوری هی میرسیم به جاهای باحال دیگه از شهر فرانکفورت. من که خودم واقعا خوشحالم که الان توی این شهرم، انرژی خیلی خوبی دارم میگیرم از این شهر و لذت بخشه برام واقعا. بعدیم یه سوسیس آلمانی اینجا بزنیم چون که هوس کردیم و نمیشد ازش گذر کرد. الان تو میدون لوکای بروننیم که مثل اینکه یکی از میدونای خیلی معروفه چون که دور تا دورش ساختمونای نمادینه. اونجا ساختمون دویشه بانک، یکی از بانک‌های خیلی بزرگ و معروف آلمانه با یه فواره زیبا. این وسط میدون ساختمون اوپرا هاوسش که این طرفه، خیابونای فوق‌العاده باحال و پر انرژی و یه سری ساختمونای کاملا سبک اروپایی و قدیمی طور باحال و اینم باز دوباره یه حالت بولوار اروپایی طور که کاملا برای قدم زنی مناسبه. خیلی منو یاد جاهایی مثل بارسلونا و پاریس و اینجور جاها میندازه این محل پیاده رویش و آسمون خراشای بیشتری این طرف. عجب انرژی داره. ما الان کجای شهریم دقیقاً؟ اسم بولوار رو میخوام بدونم، اسم این خیابون. اسمش هم اینجا هم سیله، اینجا هم همون ZEIL که اینجا تهش میرسه به یه بازار خیلی معروف اینجا و از همینجا باحالی این قسمت این بولوار شروع شده. این مجسمه هم دیگه حالا احتمالاً یه اثر هنریه دیگه اینو تحقیق نمیکنم ببینم چیه. گرفته.
چه وایبی داره اینجا نه؟ من که دیگه با راه رفتن توی این خیابون فرانکفورت اومد توی لیست شهرهای مورد علاقم. تا الانم خوشم آمده بود ولی دیگه با این خیابون تجربه‌ام کامل شد. اینجا رو که قبلا چندین بار احتمالاً اومدیم. یه بار اون چیزی که یادم اومده بودیم خیلی سال پیش، ولی اون موقع یادمه که دقیقاً همینجوری بود و خیلی حس قشنگی داشت. چه باحال. آره خب بریم ببینیم چجوری شیشه ها رفته داخل. این همون مال است که میگفتن بزرگترین مال آلمانه یا چی؟ نمیدونم. آره یکی به من گفتش که بزرگترین مال آلمان تو همین بولوار است که اومدیم سیل، شاید این بوده. آره بهش اسمش هم میخوره دیگه، مای سیل. حالا میخوایم بریم از رمز و راز این فرو رفتگی چال سیاهی که بیرون داشتیم میدیدیم سر در بیاریم. چه طراحی عجیب و غریبی داره اینجا. نگاه اصلا مثل ورتکسه. ورتکس به فارسی چی میشه؟ یه ورتکسی این وسطش الان داره. خیلی طراحیش جالبه. تازه این اون حفره نیست که ما از بیرون داشتیم میدیدیم، این تازه وسط ساختمونه. این الان حفره‌ایه که از بیرون مشاهده می‌کردیم. چه طراحی داره که من الان از اینجا نمیتونم، هنوزم نمیتونم درک کنم از بیرون چجوری اون شکلی شده بود. ببین از اینجا یه لحظه بیا نگاه کن. بیرون دیدی از اون ور اینجوری که داشتم تماشا می‌کردم. این بیرونه است. آره از اونجا ما داشتیم میدیدیم اینجا سوراخش میومد این وسط، یا حالت چاله سیاه انگار غرق میشه چشمات توی این چاله سیاه این وسط. ولی این وقتی میای میبینی که تازه اینجا وارد یه دنیای دیگه میشی و این ادامه داره. پیچ و خمش تازه توی خود مال، توی سقف مال همینجوری ادامه داره تا برسه به اون طرف ساختمون. واقعا طراحی جالبی داره. الان کاشف عمل اومد که این مال جالبی که الان دیدیم بزرگترین مال فرانکفورته، نه بزرگترین مال آلمان. بعدا نگی اشتباه گفتیم. من اینو از یکی شنیدم ولی سرچ کردم الان دیدم اشتباه بود، ولی بزرگترین مال فرانکفورت هستش. رنگ مکزیکی گذاشته ولی به جای تاکو داره قهوه میده. سلام عرض شد، من آرش هستم. من میدونم باید وانمود کنم که اینجا همه من میشناسم، بالاخره بلیط خریدین پشتین اومدین شما، ولی تجربه هم ثابت شد تو استندآپ اینجوری نیست. بعدش میرفتی دانشگاه، میگفتن که اون زیباروها رو میبینی که با لگد نمیرن تو صورت هم، به اونها میگن دختر. گفتیم دست نزن، اینا فقط میشه باهاشون حرف بزنی، حرف زشت هم نمیشه بزنی. گفتم با چی باهاشون حرف بزنی؟ گفتن دیگه هم کس، نمیخواد تو ببریمشون. گفتیم نه وایسا یه کارش میکنیم. دوست مذاکرمون میومد، بهش گفتیم این استاد شما قیافه امتحان توپ میگیره، منم گاز زدم چوش ریده شده به معدلم. بعد آتوسا خانم میومد، گفت بچه‌ها دارین با چی حرف میزنین؟ گفتم یه چی داشتم میگفتم یه استاد با قیافه امتحانات معدل چی شده؟ گوهی شد. ای بیاده. بعد من به همکار هندیم گفتم که من غذای تند نمیخورم، آشنا نیستم با اینا، این به نظر تنده؟ گفت نه. من سفارش دادم، این قاشق اول گذاشتم تو دهنم، یعنی تا فی خالدونم شروع کرد سوختن. گوش شد یه حلق و دهن زبونم بی‌حس شده بود. رفتم بهش گفتم مگه تو نگفتی؟ من نگفتی تند نیست. گفت که تو گفتی به نظرت تنده، به نظر من تنده. واضحاً برای تو تنده. کلا این داستان دو تا اینستراکشن داره که از وری بشین و از روی بخون. تو معلومه هنوز خیلی با من تعارف داری اینقدر دور نشستی. نه مثلا اهل تعارف و اینا نیستم.
یعنی آدم 2 دقیقه میخواد با یه هموطنش حرف بزنه پشیمون میشه. ولی خوشحالم که تو مثل پسر ایرانی بی جنبه نیستی. آره نه پسر ایرانی‌ها خیلی خیالت راحت. یعنی تا بهشون رو میگی میان تو حریم شخصی آدم. چرا این پسر ایرانی نمیفهمن یه جا با دختر میشینن بعد اندازه یه بچه حداقل فاصله بینشون باشه؟ آره اندازه یه بچه خیلی مهمه. آره شراب خوردم یکم سرم درد گرفت. میشه یکم سرمو ناز کنی؟ میشه نگاه کنم؟ معمولا من هر کی میارم اینجا اون معذب میشه. من خیلی معذب هستم که ترجیح میدادم یکی با مو بیاد. سرت بهتر شد؟ نه بدتر شد. میشه بریم تو تخت دراز بکشیم؟ چطوری آرش؟ دمت گرم. تو کجا اینجا کجا؟ اتفاق باحالی که افتاد این بود که من فرانکفورت بودم، دیدم آرش، استاد آرش رو که میشناسین، اگه نمیشناسین بشناسین. من اینجا بودم، پست گذاشت راجع به برنامه‌هاش، تاریخم که نمیزنه تو پستاش. دیدم فرانکفورت اولیشه. مجبور شدم برم تو وبسایتش ببینم من که اینجا هم نکنه همزمانه. دیدم آره همزمانه. خلاصه دیگه پا شدم اومدم. واقعا خوش شانسی داشتم که این اتفاق افتاد. ولی دمت گرم. امشب و دیگه در خدمت آرشون بودیم و الان داریم. خوش گذشت حسین؟ خیلی باحال بود. دمت گرم. حال کردیم. بچه‌ها خوش گذشت؟ بچه‌ها همکاری میکنن. قرار براشون شام بخرم دیگه. بیان شام اگه میخواین براتون بخرم. ما پول میدیم مردم بخندن. بلیت بگیریم بیان پول بگیریم بخندیم. برنامه تموم شد و اومدیم با جمعیت ایرانیای اینجا و همه بروکس اومدیم یه رستوران، آره اکثرا هم شیرازی. اومدیم اینجا که برنامه آرش رو دور هم جشن بگیریم با بروکس ایران. واسه افتخار حسین رو کاملا فهمیدم. خیلی بزرگواری. نه که حالا بخواد شام مهمونم کنه. همینجوری من دارم میگم. واسه افتخارمونه که شام مهمونت کنیم. این افتر پارتیه. افتر پارتی میریم زندگی شبانه فرانکفورت با هم دیگه ببینیم. شما هم شرکت داشته باشید. فیلم بگیری یا نه؟ آره دیگه. نه از تو نمیگیرم. اوکی هر کاری دوست داری بکن. سلامتی. سلامتی شما. ما بالاخره با 2-3 ساعت تأخیر رسیدیم به نایت لایف فرانکفورت. ساعت چنده الان؟ 1 تقریبا ساعت 1. از ساعت 10 دارم من میگم ماما بیا پاشیم بریم دیگه برسیم به نایت لایف. ولی بالاخره رسیدیم. میگن هرگز نرسیدن بدتر از دیر رسیدنه. درسته؟ دیر رسیدن بهتره. و اینم الان بالاخره دیگه داریم این جو رو میبینیم و حال میکنیم. Yo, what is Where are you from? You're from Frankfurt? Yes, You sir. live here? Yes. Nice to meet you, man. Hey, what's your name? Lauren, yours? Lauren. Hussein. Hussein, where are you from? From Iran. Iran? Yeah. Ah, really? What are you doing in Frankfurt? Visiting, having fun. How do you like Isaac? Frankfurt, here where we are. This is called Isaac? Yeah, there's like the street and Oh, the okay. bars. I just got here. So Really? Yeah, So you I'm about just to find entered? out. Yeah, yeah. All right, have a nice day. It's really nice. Thank you so much, man. Enjoy like Goldbach, Shotbar, everywhere. خب داریم با جمع بروکس ایرانی توی این بارستری قدم میزنیم و میریم بچرخیم دیگه، بریم ببینیم چه خبره اینجا. نظر چیه؟ نایت لایف فرانکفورت خوشت اومده؟ تازه وارد شدیم. یه ساعت به وقت بده. ولی خودش انرژیش از قطر از نایت لایف برلین من اینجا رو بیشتر دوست داشتم. با اون که برلین به عنوان پادشاه نایت لایف و اینا معروفه، من این فضا رو بیشتر دوست دارم. به خاطر اینکه یه دونه خیابونه باریکه که توش پر آدمه. یعنی من این مدل نایت لایف رو خیلی بیشتر میپسندم از اونی که یه خیابون پت و پهنه و نور و رنگ کمتر داره. شهر برلین رو خیلی دوست داشتم ولی نایت لایفش به نظرم اوورریتد بود. اینجا رو من خودم به شخصه بیشتر میپسندم. حالا اگه ولاگ برلین رو ندیدین ببینید و مقایسه کنید. دست غم کوتاه از دل کنج میخونه، انقدر مستم که چی؟ لای هرچی عاقل مثل توست دیوونه دیوونه. دست شما سلامتیه. روح شاد. ساعت 2:30 صبح الان.
همون پل عشاقه که بعد از ظهر روش بودیم. ساعت 3:30 صبح دارم برمیگردم سمت هتل که بخوابم. از برابکس ایرانی خدافظی کردم و اومدم. فردا صبح قراره بریم سمت کلن. نمیدونم چجوری باید تلفظش کنم. اتفاق جالبی اینجا افتاد که خواستم تو همین مسیر بهتون بگم. یه 2 تا پسر خیلی جوون مثلا در حد 20 ساله آلمانی مست داشتن روی یه دونه از این اسکوترایی که دقیقه‌ای براش پول میدی اجاره کرده بودن و داشتن میرفتن به سمت همون خیابونی که ما بودیم. من اونجا از بچه‌ها خدافظی کردم، اومدم بیرون. یه چند دقیقه راه اومده بودم به سمت خونه، اونا داشتن دنبال همون خیابونه میگشتن، خیلی مست و خندون و اینا روی یه دونه از این اسکوترها رفتن. یهو دیدم با کله اومدن زمین، جفتشون کله پا شدن کف خیابون و افتادن و یهو من دیدم این صحنه رو، دویدم رفتم سمتشون. دیگه دیدم اینا مستن و دارن این اسکوتر رو سعی می‌کنن برونن. جفتشون هنوز رو زمین افتاده بودن و داشتن دست و پا می‌زدن. رفتم بلندشون کردم، گفتم فازتون چیه؟ می‌خواین دوباره اینو برونین؟ گفتن آره اوکی ما اینا. گفتم نه تو رو خدا الان اینو پلیس بگیره قشنگ میبرتتون زندان، دارین مست روی این اسکوترها رانندگی میکنین. اسکوترشون رو براشون گرفتم، بردم رسوندمش یه جایی که امن بود و مثلا میتونستن اون اسکوتر رو بذارن بدون اینکه جریمه بشن و جفتشون هم مثلا نمیدونستن چی به چیه. حالا اپشون رو باز میکردن آلمانی نوشته بود، مجبور بودم آلمانی به انگلیسی ترجمه کنم ببینم اصلا کلا این باید چیکار کنیم الان این وسط. خلاصه رسوندمشون یه جایی، اسکوتر رو گذاشتم، گفتم خیابونی که دنبالشین اونوریه، تو رو خدا دیگه اسکوتر نگیرین و بریم برسین به مقصدتون، به این حالش رو ببرین، فقط دیگه تو مستی از اینا نرونین. دیگه همین 2 تا آلمانیا کلی هم ازم تشکر کردن و گفتن تو کجایی؟ گفتم ایرانی ام و باز دوباره کلی گفتم وای تو لژندی و اصلا خیلی تجربه جالبی بود. همین دیگه اونا رو راهی کردم به سمت عشق و حال و خودم برگشتم برم به سمت هتل. اینم پایان ماجراهای من در فرانکفورت. شهر واقعا دلپسندی بود، یه سری ویژگی‌های خیلی خیلی عجیب غریب داشت، یه سری ویژگی‌های خیلی دلانگیز و جالب داشت. شهر زنده‌ای بود به نظر من. راستش رو بخواید تبدیل شد به یکی از شهرهای مورد علاقه من توی دنیا، قطعا توی لیست 20 شهر مورد علاقه‌ام توی دنیا قرار گرفت و من که از این سفر راضی بودم. امیدوارم شما هم از این ولاگ لذت برده باشین. توی ویدیوهای بعدی میرم که شهر کلن آلمان رو بهتون نشون بدم. با ما همراه باشید. جای نیکا هم باز واقعا خالی بود تو این سفر. امیدوارم که با وجود جای خالی نیکا از این ولاگ لذت برده باشین. تا ولاگ بعد، بدرود.